لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده یا عباد فاتقون. بر بالای سر و زیر پایشان طبقاتی از آتش است. این است آنچه الله بندگانش را از آن می‌ترساند. ای بندگان من، از نافرمانی من پروا کنید. والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الی الله لهم البشرى فبشر عباد. بشارت برای کسانی است که از پرستش طاغوت اجتناب ورزیدند و توبه کنان به درگاه الهی بازگشتند. پس ای پیامبر، به بندگانم بهشت را بشارت بده.